क्या करेंगे इन्हें समझना इश्क अल्लाह थोड़ा थोड़ा चला बड़ा समझाया इसे बड़ा समझाया बड़ा समझाया इसे बड़ा समझाया। تو اون بچه بیچاره رو گذاشتی به امان خدمتکارا و رفتی؟ یه لحظه پیش خودت فکر نکردی اون بهت نیاز داره؟ و نباید بری که اون مردک رو ببینی. هنوزم ازم ناراحتی؟ نه نیستم. رحیم جان میتونیم فراموشش کنیم؟ آره میتونم فراموش کنم اما چی؟ باید به هم یه قولی بدیم. چه قولی بدم؟ که از این به بعد نه اسکندر رو میبینی و نه باهاش حرف میزنی. بگو این قولو به هم میدی؟ من دیگه اسکندر رو نمیبینم رحیم و تو هم فراموش کن که یواشکی میرفتم و اسکندر رو میدیدم. من نمیدونستم ناراحت میشی وگرنه هیچ وقت نمیرفتم اسکندر رو ببینم. ببینیم که چقدر میتونی سر قولت بمونی. یه لحظه دیرم شده. رحیم جانان همیشه مال توه و همیشه مال تو میمونه.